چطور سه فیلم با تم دزدی میتونه به سه شکل متفاوت روایت بشه؟ خوش اومدید مووی دیلر. خوشحالم که اینجایید. اول از هر چیز تشکر میکنم از لایک، کامنت و هر گونه پیغامی که برای من فرستادید. دم همتون گرم. و مسئله بعد این که ببخشید کم و کاستی که هست. مسلماً ویدیوهای اول تمام سعیام میکنم بهتر و بهتر بشه. و مورد بعدی صحبت راجع به جشنواره‌ها، اسکار، جوایز، نمره منتقدا، متاکریتیک، نمره‌های IMDb و اینا هر موقع میشه خیلی وقتا از من سوال میکنن که تو نسبت با این قضایا موضع داری؟ از اینا خوشت نمیاد؟ نه، من خودم هم طرفدار این قضایا هستم. فیلم‌ها رو دنبال میکنم. همه فیلمایی که جایزه میگیرن، فیلمایی که مهم هستن توی سال، قطعاً همشون رو دنبال میکنم. قطعاً طرفدارشون هستم. ولی بیشتر از همه نظرم، نگاهم به اون فیلماییه که کمتر دیده میشن. فیلمایی که تو این کوران گم میشن. فیلمایی که قطعاً ارزش دیدن دارن ولی کسی نیست انگار راجبشون حرف بزنه. حالا به هر دلیلی، به دلیل تبلیغات ضعیف، به دلیل بازیگرایی که شاید درجه یک نیستن و یا به دلیل تمام اتفاقاتی که شاید دور و بر یه فیلم بیفته، اون فیلم باید و شاید دیده نمیشه. ولی من اینجام که اونو برات پیدا کنم. تو فقط لیست کن و ببین و لذتشو ببر. تو این برنامه 3 تا فیلم بهت معرفی میکنم در رابطه با دزدی. قطعاً راضی میشی. مطمئن باش تا آخر این ویدیو رو ببینی، یک یا هر سه این فیلم قطعاً راضیت میکنه. فیلم اول گود تایم، محصول 2017، به کارگردانی برادران سفتی ساخته شده. جاش سفتی و بنی سفتی. این آقای بنی سفتی همون کسیه که توی خود این فیلم هم بازی میکنه. بازیگر نقش دومه. نقش برادر معلول رابرت پتینسون رو بازی میکنه. بازیگر اول فیلم رابرت پتینسون. این دو برادر قبل از این فیلم چند تا فیلم کوتاه و بلند هم ساخته بودن. ولی مطمئنا این فیلم بود که بیشتر از همه باعث دیده شدنشون شد. داستان فیلم درباره کانیه که نقشش رو رابرت پتینسون بازی میکنه. یه خلافکار خرده‌پا که به همراه برادر کمتوان ذهنیش به یه بانک دستبرد میزنه. اما نقشه اونا طبق انتظار پیش نمیره و پلیس خیلی زود اونا رو تعقیب میکنه. در این تعقیب و گریز نیک دستگیر میشه اما کانی موفق به فرار میشه. اول از همه بهتون بگم این یکی از بهترین نقش آفرینی‌های رابرت پتینسون. این بازیگر خوش قیافه که من خودم هم از طرفداراش هستم، از زمانی که تو هری پاتر بازی میکرد تا وقتی که اومد سری فیلم‌های توایلایت رو بازی کرد. بازیگری بود که همه به خودشون میگفتن این آدم آینده داره. این بازیگر کسیه که توان 100% رو نمیتونه تو اون فیلم‌ها نشون بده. خودش هم مثل اینکه این قضیه رو فهمیده بود و مدام بعد از فیلم‌های توایلایت تلاش میکرد اون قیافه‌ای که مجله‌ها، سایت‌ها، کلا رسانه‌ها براش درست کرده بودن رو خراب کنه. دیگه اون آدم مشهور و اون آدم معروف خوشگل که دخترها براش میمیرن نباشه. بره فیلم‌های کوچیک بازی کنه، با کارگردانای تازه کار بازی کنه، کلا خودش رو به چالش بکشه. چندین بار این کارو کرد. بعضی جاهاش موفق بود، بعضی جاهاش نبود. ولی به نظر من گود تایم بود که سکوی پرتابش شد. تنش بالا و ریتم سریع فیلم باعث میشه از لحظه اول تا آخر ضربان قلبت بالا بمونه. فیلم با یه دوربین روی دست و نورپردازی خاصش یه حس کاملا خام و طبیعی به تو میده. یه چیزی این قسمت به شما بگم. موسیقی متن این فیلم بی‌نظیره. وقتی داشتید فیلمو میدیدید یکم بیشتر به موسیقیش توجه کنید. موسیقیش یه ترکیبی از سینت ویوه که حس اضطراب و تشویش رو به شما میده. یه مشکلی هست تو بعضی از فیلمایی که تو این سبک ساخته میشن. این دوربین روی دست باعث میشه که شاید بعضیا نتونن با فیلم اونجوری که باید ارتباط بگیرن. ولی من با قضیه اوکی بودم. این فیلم یه فیلم مستقل بود و بیشتر برای جشنواره‌ها ساخته شده بود. با بودجه خیلی کم ساخته شد، حدود $2 میلیون. البته تونست توی گیشه 4 برابر این قیمت، این مبلغی که براش هزینه کرده بودن، فروش کنه. ولی در کل فیلم اونقدر پرسودی نبود. یه نکته دیگه راجع به فیلم این که رابرت پتینسون خودشو برای این نقش پیشنهاد داد. فیلمنامه هنوز اونجور کامل نشده بود و رابرت پتینسون براش خیلی مهم نبود. دوست داشت با این 2 تا برادر کار کنه. برادرایی که الان تو سال 2025 یکی از کارگردانایی هستن که خیلی از بازیگرا دوست دارن باشون کار کنن. مسئله دیگه این که
فیلمبرداری فیلم خیلی چریکی انجام شده بوده. عوامل فیلم با فیلمبردار و بازیگرا به صورت رندوم میرفتن توی خیابونای نیویورک و ویدیو میگرفتن و فیلم میگرفتن و دوست داشتن این حس طبیعی بودن تو تک تک لحظه ها بیاد. و مسئله آخر این که رابرت پاتینسون تقریبا تمام دیالوگای توی فیلمو به صورت بداهه گفته. البته نه اینکه فیلمنامه‌ای وجود نداشته، چرا بوده، ولی کارگردانای فیلم خیلی دستشو باز گذاشته بودن تا اینکه بتونه تو لحظه هر چیزی که به ذهنش میاد اگر میتونه به فیلمنامه اضافه کنه و اگر میتونه اونجوری که هست و اونجوری که باید حسشو بیان کنه. و این خیلی کمک کرده هم به بازی رابرت پاتینسون و هم به در اومدن نقشش. اگه طرفدار فیلم‌های جنایی با تم دزدی هستید که یه حس رئال هم داشته باشه، قطعاً این فیلم شما رو راضی میکنه. فیلم‌های مثل فیلم‌های اولیه رابرت دنیرو مثل مین استریت یا فیلم‌های برادران کوئن، اگر طرفدار اونجور فیلم‌ها هستید بهتون حتما این فیلم رو پیشنهاد میدم. فیلم دوم لوگان لاکی، محصول 2017. فیلم به کارگردانی استیون سودربرگ، کارگردانی که نمیدونم چجوری بهتون بگم، من خودم یکی از طرفداراشم. این آدم انقدر پرونده کاریش بزرگه، انقدر متنوع است، انقدر تو ژانرهای مختلف فیلم ساخته و تقریبا یه چیز در حدود 40 ساله که داره فیلم میسازه. از 1989 فیلم سکس لایز ویدیو تیپ که تو جشنواره کن برنده جایزه اصلی شد تا همین امروز، تا همین امسال سال 2025 که تو این 3 ماه اول سال 2 تا فیلم قراره ازش اکران بشه، مدام داشته کار میکرده. فیلم ساخته در ژانرهای مختلف، سریال ساخته، مینی سریال ساخته، خیلی از فیلماشو خودش حتی فیلم برداری میکنه و یه جورایی آچار فرانسه است. نمیتونم بگم همه فیلماش هم خوبه، ولی فیلم خوب خیلی تو کارنامه‌اش زیاد داره. این آدم برای فیلم ترافیک که تو سال 2000 ساخت برنده اسکار هم شد. اگه یادتون باشه زمان کرونا یه فیلم بود که خیلی توی اینستاگرام دست به دست میشد، اسمش به نام ساید افکت با بازی کیت وینسلت و جود لا. خیلی‌ها میگفتن این فیلم چند سال قبل از کرونا ساخته شده، ولی خیلی اون فضا رو پیش بینی کرده بود که یه بیماری قراره بیاد، همه‌گیر بشه و کلی اتفاقات بیفته. بله، اون فیلمو همین آقای استیون سودربرگ ساخته بود. بعد از ساختن اون فیلم یه جورایی می‌خواست از سینما فاصله بگیره و یه جورایی میشه گفت بازنشسته بشه. ولی فیلمنامه لوگان لاکی 3 سال بعد وقتی به دستش رسید انقدر براش جذاب بود که پیش خودش گفت بابا بذار کنار این بازنشستگی و بریم دوباره یه دونه دیگه بسازیم. فیلم داستان جیمی لوگان با بازی چنینگ تتومه، یه کارگر ساختمانی که به تازگی از کارش اخراج شده، به همراه برادرش کلاید با بازی آدام درایور که یک کهنه سرباز یک دسته. تصمیم میگیرن دست به سرقت بزرگ بزنن. اونم کجا؟ سرقت از مسابقات ناسکار تو پیست شارلوت تو کارولینای شمالی. برای اجرای نقشهشون کی به اونا قراره کمک کنه؟ بله، دنیل کریگ. استیون سودربرگ با سری فیلم‌های اوشن تجربه ساخت فیلم‌های با تم دزدی رو داشته. اوشن 11، اوشن 12 و اوشن 13 با یه فوج از ستاره وقتی که اومدن کلی طرفدار پیش خودشون پیدا کرده بودن. استیون سودربرگ سری فیلم‌های اوشن رو ساخته بود که در رابطه با دزدی بودن. همه پیش خودشون میگفتن یه فیلم دیگه راجع به دزدی، بله یه فیلم دیگه، ولی با یه سر و شکل دیگه. این بار به جای یه تیم حرفه‌ای سرقت رفته سراغ آدمای ناشی و این خودش طنزی رو به ماجرا اضافه کرد. دنیل کریگ با یه لهجه جنوبی نقش خلافکار دیوونه اما نابغه رو بازی کرده و عالی نقش رو بازی کرده. فیلم پر از دیالوگ‌های طنزآمیز و موقعیت‌های کمیکه که از کلیشه‌های ژانر سرقت هم فاصله گرفته. تو اینجا ما یه سری آدم ساده یه جورای احمق داریم که یه نقشه بسیار هوشمندانه کشیدن و اصلا شما فکر نمی‌کنید که این نقشه‌شون قراره به کدوم سمت بره. فیلم به صورت غیر مستقیم یه اشاره‌هایی هم به قضیه نابرابری اقتصادی و اون فقری که توی مخصوصا میانه امریکا هست داره. مطمئنم از دیدن این فیلم خیلی راضی میشید، چون اون قسمت دزدیش به کنار، بازی بازیگران و اون طنزی که توی ماجرا هست فوق‌العاده سرگرم کننده است. اگر دنبال فیلمایی با تم سرقت هستید که یه چاشنی طنز هم توش داره، قطعاً این فیلم مال شماست. توی فیلم به جای بزن و بکش و تفنگ و اسلحه و اینا
پر از شوخی و اشتباه کردن و سوتی دادن. یکی از مشکلاتی که مثل همیشه باعث شد که این فیلم به خوبی دیده نشه این بود که خود استیون سودربرگ تلاش میکرد که فیلم اونجوری که باید و شاید تبلیغ نشه. چرا؟ چون میگفت یه فیلم کوچیکه، یه فیلم مستقله، چرا احتیاجی باشه که این همه پول هزینه‌اش کنیم که تبلیغ کنیم؟ چه احتیاجی است که این همه پول برای تبلیغش بره؟ یه جورایی حرفش درسته و یه جورایی هم دیده نشد. ولی از هر چیزی بگذریم این فیلم قطعا سرگرمتون میکنه. یه بازی عالی از دنیل کریگ میبینید. یکی از نقشای خیلی خوب چنینگ تتوم، بازیگر متوسطیه ولی اینجا خوب کار کرده. و همچنین یکی دیگه از فیلم‌های خیلی خوب استیون سودربرگ. امیدوارم تا سالیان سال این آدم فیلم بسازه و ما لذتش رو ببریم. و اما فیلم سوم، یکی از محبوب ترین فیلم‌های من تو ژانر جنایی، یه دزدی تمام عیار، The Town، محصول 2010. فیلم کارگردانی بن افلک و با بازی خودش، جرمی رنر، ربکا هال، جان هم، بلیک لایولی. ببینید چه تیم بازیگریه. یه فیلم جنایی که از تحسین شده ترین فیلم‌های اون سال حساب میشه. داستان فیلم تاون تو محله چارلزتاون بوستون میگذره، جایی که به عنوان پایتخت سرقت‌های مسلحانه آمریکا شناخته میشه. داگ مکری با بازی بن افلک یه دزد حرفه‌ای بانکه که به همراه گروهش از جمله دوست بیرحم و نترسش جم با بازی جرمی رنر به سرقت‌های دقیق و برنامه‌ریزی شده دست میزنن. توی یکی از همین سرقت‌ها گروه داگ مجبور میشن یه مدیر بانک رو به عنوان گروگان بگیرن. بعد از آزاد کردن مدیر بانک متوجه میشن که اون مدیر تو محله خودشون زندگی میکنه و از اینجاست که مشکلات شروع میشه. فیلم ترکیب عجیبیه از اکشن، درام و هیجان و مسلماً شما رو به وجد میاره. بن افلک بعد از ساخت فیلم گان بیبی گان نشون داد که تو ساخت فیلم‌های جنایی تبحر خاصی داره. همونجوری که گفتم بازی بازیگرا تو فیلم به شدت خوب از آب در اومده. خود بن افلک خیلی خوب تو نقش افتاده و به نظر من میشه گفت بهترین نقش آفرینیش تو کل کارنامه بازیگریشه. و از اون طرف جرمی رنر به عنوان دوست بن افلک تو این فیلم یه نقش فوق‌العاده موندگار بازی کرده و به خاطرش کاندید اسکار هم تو اون سال شد. چندین سکانس سرقت و تعقیب و گریز توی فیلم هست که مسلماً شما رو به وجد میاره. یکی از سکانس‌های معروف این فیلم که میشه گفت از بهترینای خودش توی 10-15 سال گذشته است، مطمئناً شما رو به وجد میاره. یادآور فیلم هیت، یادآور بولت استیو مک‌کوین و یادآور خیلی از فیلم‌های جنایی تاریخ سینماست. برخلاف خیلی فیلم‌ها با تم دزدی، اینجا خیلی ما با جزئیات سرقت‌ها سر کار نداریم. ما با خود شخصیت‌ها سر کار داریم. ما میریم به اونا نزدیک میشیم، به محلشون، به اینکه کجا زندگی میکنن، چجوری با هم دوستن، چرا با هم دوستن و رابطه بینشون چجوریه. اینجاست که با شخصیت‌ها سمپات و یه جور همدردی و همدلی داریم. برامون مهم میشن. چه اتفاقی براشون میفته؟ چه انتخابایی میکنن؟ و در آخر چه پایانی انتظارشون رو میکشه؟ همه اینا باعث میشه که یه جورایی شما هم مثل من سمت دزدا باشید تا پلیسا. همونجوری که گفتم یکی از بهترین نقش آفرینی‌های بن افلک بود. اون تضادهای شخصیتیش بین اینکه یه رفیق خوب بودن، یه پدر خوب برای بچه بودن و یا رئیس باند بودن خیلی خوب اینجا از کار در اومده. فیلم برداری، موسیقی و کلا همه مسائل فنی فیلم تو بهترین حالت خودش هستن و کاملا آمادن تا شما رو درگیر یه فیلم فوق‌العاده قشنگ جنایی بکنه. فیلم با الهام از دنیای واقعی ساخته شده. محله چارلزتاون بوستون پر از خلافکار و سارقای بانک. یکی دیگه از مسائلی که خیلی به فیلم کمک کرده اینه که بن افلک رفته با همین آدمای خلافکار با سارقا صحبت کرده، بیرون زندان، داخل زندان تحقیقات کرده و تونسته یه جورایی در بیاره که اون آدما چه جوری زندگی میکنن، چه شکلی فکر میکنن، چه جوری به سرقتاشون نگاه میکنن. واسه همینه که انقدر فیلم ملموس شده. یه نکته جالب بهتون بگم، قبل از بن افلک استاد کلینت ایستوود کبیر قرار بود این فیلمو بسازه. همین یه موضوع کافیه، برید فیلمو ببینید. راستش خیلی از مجرمام اعتراف کردن اون سکانسایی که راجع به دزدی هست خیلی دقیق از آب در اومده. تو این مدل فیلم‌ها دزدا برنامه‌ریزی دقیقی دارن. یه جورایی پلن‌های خیلی درست و با برنامه‌ریزی کشیدن. ماسکای عجیب غریب به صورت می‌ذارن، سلاح‌های سنگین دستشونه، یه جورایی
خیلی خیلی آمادن برای کاری که دارن انجام میدن. و برعکس 2 فیلم قبلی که یه جورایی دزدیشون یه خورده مایه‌های طنز داشت یا بر اساس یه هرج و مرج و یه سری اشتباه بود، اینجا کاراشون خیلی خیلی برنامه‌ریزی شده است. و در آخر بهتون بگم که این فیلم 2 تا پایان داره. پایان اول و همون اصلی که توی سینماها اومد، بعد از چند سال وقتی بلوری فیلم پخش شد، فیلم با 20 دقیقه اضافه و یه پایان جدید بود. پایانی که خیلی بیشتر به مذاق طرفدارای فیلم خوش اومد. اگه از من میشنوید هر 2 تا فیلم رو ببینید. هم فیلم اصلی، هم فیلمی که بلندتره و یه پایان دیگه داره. مطمئناً از فیلم‌های محبوبتون میشه. خب مثل همیشه اگر تو این ویدیو از فیلمی یا فیلم‌های خوشتون اومد یا همچنین تو ویدیوهای گذشته من فیلم‌های دیده بودید که از اونها خوشتون اومده بود، حتما برام کامنت بذارید. برام بنویسید چه فیلمایی، چه موضوعایی و تو چه ژانرایی دوست دارید راجع به فیلم صحبت کنم. لایک و ساب فراموشتون نشه و اگر میخواید از ویدیوهای جدیدم با خبر بشید، اون زنگوله رو بزنید. منو به دوستاتونم معرفی کنید. مخلصتون.